خب چطور میتونیم یه جنگنده رو بیاریم، یه موشک رو ازش جدا کنیم، بهش شبیه سازی دو تاشو بدیم و در نهایت انیمیتش کنیم. بچه قبل از شروع کارمون بهتون بگم که مدل سازی 0 تا 100 جنگنده رو توی کانال گذاشتم به همراه انیمیشن توی آسمون. میتونید از توی کانال تماشا کنید. خب من میخوام یه حرکتی هم به این جت بدم. از قسمت MT یه دونه کیوب وارد میکنم، بزرگ میکنم به اندازه ابعادی که تقریبا کلش رو در بر بگیره و این کیبورد رو هم براتون فعال کنم. روی بادی میزنم که کلش سلکت بشه و بعد شیفت نگه میگم که روی این کلیک بشه، کیپ ترانسفورم. حالا با حرکت این میتونم کلش رو در اختیار داشته باشم. من روی فریم اول لوکیشن و روتیشن رو میزنم تا مثلا فریم 60 یه خورده بیاد جلو و لوکیشن و روتیشن. این کار میکنم که از بخش تب بتونم به اینجا که در واقع از قسمت گراف ادیتور به این محوری که میخوام دسترسی داشته باشم که از قسمت مودیفایرها بهش نویز رو بدم. خب اینو من باید اسکیلش کنم، مثلا مقدار 25 رو امتحان میکنیم. ببین میخوام یه حرکتی داشته باشه و از اینجا هم میتونم مقدار نیرو و این فاز یا فیزی که اینجا قرار داره رو براش تعریف کنم. بعد اینکه میتونم اینجا یه روتیشنی هم بهش بدم که برای من این روتیشن هم اکتیو بشه و به این هم یک نویزی بدم. خب ببینید اینجوری یه نویز که میده زیاده، باید اسکیلش رو زیاد کنیم. مثلا مقدار 50 تا رو به این میدم و شدت نیرو رو کم میکنم. از این قسمت هم باز میتونم این دامنه نواری که اینجا قرار داره رو کنترل کنم. خب یه همچین حرکتی که تو آسمون داره میتونیم براش ایجاد کنیم. خب میتونید خیلی روش مانور بدید دیگه، الان من خیلی روش کار نمیکنم. کلا میخواستم یه حرکتی اینجا وجود داشته باشه که در حالت حرکت باشه. خب اما بریم برای شلیک این راکت، این موشکه. خب این الان یک قطعه جداست دیگه، میتونه به راحتی کنده بشه و بره به سمت جلو. من میخوام از فریم مثلا 20 خب کارو میزنم و لوکیشن و روتیشن تا 25 که میاد. بذار تو این نما بریم از نمای رایت ها، از نمای سمت راست این میاد پایین، مثلا تا اینجا میاد پایین و یه حالت چرخشی هم اینجا داره. لوکیشن و روتیشن ببین چجوری میشه، میاد اینجا و بعد مثلا تا فریم 60 یا 50، بین 50 تا 60 میام عقب‌تر، این میره به سمت جلو مثلا تا اینجا. لوکیشن و روتیشن ببینیم چجوری میشه، میره اونجا. خب بذار من اینجا روتیشن رو بذارم روی همون 90 درجه و اینجاها مثلا 32. این روتیشن ایکسش هم روی 90 باشه. من توی فیلم که یعنی فیلم‌های واقعی که دیدم یه چرخش اینجوری هم بعضیاشون دارن و بعد دوباره صاف میشه. وقتی اون سوخته میسوزه آتیش میگیره دیگه به سمت جلو حرکت میکنه. ببین چجوری شد. خب یه بار تست کنیم. ببین اگه میخواید سرعتش زیاد باشه اینو باید برگردونید عقب‌تر، یعنی فاصله کی فریم رو باید کوتاه‌تر کنید که سرعت بیشتر باشه. میبینی؟ و من حالا میذارم روی 55 قرار داشته باشه. خب حالا برای شبیه سازی دود و آتش من روی همین وارد ادیت مود میشم. روی یکی از فیس های اینجا نامپد نقطه رو میذارم که روش فوکوس بشه. ببین آلت رو نگه میدارم و یه رینگ حالت سلکت حلقه انتخاب میکنم و شیفتی رو میزنم که ازش کپی بگیره. جی وای میارمش عقب‌تر. پی رو میذارم که کلا جدا بشه از این، یک آبجکت مستقل بشه. اف رو میذارم که پر بشه این از این و اینجا نقطه رو میزنم، میتونم بهش یک نام بدم مثلا
سیمولیشن و پشت این یه یک میذارم که توی قسمت اوتلاینر بتونم به عنوان اولین گزینه این رو ببینم که گمش نکنم، چون قطعات این جت زیاده. من اینجا روی آبجکت set origin توی جیومتری میذارم که بیاد روی مرکز این قرار بگیره و کی فریما رو از اینجا پاک میکنم دیلیت بشه، میارمش عقب میذارمش اینجا. خب ببین الان این به جت اصلیه، به این یعنی این کیوبیک امتی که ساختیم پرنت هست و با این حرکت نمیکنه بره. خب من روی این میزنم و بعد روی راکت کنترل پی که به این پرنت بشه و حالا باهاش حرکت کنه. خب حالا خیلی ساده از قسمت آبجکت میام کویک افکت و کویک اسموک رو اینجا براش تعریف میکنم. این دومینی که اینجا قرار داره باید اندازش به اندازه اون حرکت راکت باشه، یعنی اون فاصله‌ای که داره این راکت طی میکنه. خب یه خوردم از اینجا خوبه. ببین از اینجا توی شیدینگ که برم اینو دارم میبینم. خب من اینجا روی نقطه بزنم این سیمولیشن رو ببینم. ببین توی قسمت فیزیک فلوتایپش رو میذارم روی فایر ان اسموک که فایر هم باش همراه باشه. این از این. فقط این که این ببینم از کجا بخواد شلیک شروع بشه، از 25. ببین ما اینجا یه دونه سوخت داریم، اینو اولا که من میذارم روی 1.5 میخوام بیشترش کنم و کی فریم رو باش فعال میکنم، یه دونه برمیگردم عقب‌تر یعنی 24 و اینو صفر میکنم. خب این کارو انجام میدم که اینجا ما یک سوختی نداشته باشم و بعدش جرقه بزنه و شلیک بشه. این از همون اول اگه این روی 1.5 باشه یا 2 باشه یا هر عددی، این سوخته همینجوری میزنه و آتیش میگیره. من میخوام که اینجا تازه شکل بگیره. برای این اسموکی هم که اینجا هست دود، بعداً بهتون میگم جلوتر توی دنسیتی اون میزان غلظت و تراکمش اول باید صفر کنیم و بعد دوباره کی فریم بدیم که زیادش کنیم. خب این تا اینجا. و اینکه برای این دومینی که اینجا قرار داره میتونم این رو بذارم روی 256. بعد ببین خب این کیفیت رو میبره بالا، رزولوشن. حالا میبینیم که اینجا تیکه تیکه است. میبینیم باید بیایم، چون ما یک آبجکت حرکتی داریم، یعنی این راکتی که اینجا قرار داره، ما اینجا با تایم استپ کار داریم. بچه‌ها من تنظیمات کامل کلا دود و آتش و انفجار رو توی دوره گفتم. حالا اینکه این موشک مثلا میخواد برخورد کنه به یه جا و یک انفجار هم شکل بگیره، اینا رو من توی دوره کامل تنظیمات اینا رو اونجا مفصلا گفتم. ببین تایم استپ رو باید امتحان کنیم. خب مثلا میذارم روی 45 25. بعد میام پایین، اینجا من نویز رو براش فعال میکنم که اون افکت این نویزی برای سوخت آتش و دود رو داشته باشم، جذابترش میکنم. و ادپتیو دومین رو اینجا میذارم که بهینه تر میکنه، چون اگه این فعال نمیشه خیلی طول میکشه. ببین تازه الان FPS هم 5، اگه اینو من غیر فعال کنم و نبود FPS اصلا صفر میشد، روی 1 میرفت. ببین الان چقدر با کیفیت تر شده و چه افکتی داره. این نویزم که زدم، یه لحظه من استاپ کنم ببینید یادتون نره. اینو باید با عدد ارقامش کار کنید که ببینید به چه شکلی انجام میشه. خب من اینو میذارم روی 55 و بعد روی 35. حالا یه امتحان کنیم ببینیم چجوری میشه. خوبه تقریبا میتونیم مقدارش رو باز کم و زیاد کنیم. ببین این به سرعت این راکت بستگی داره که با چه سرعتی داره طی میکنه. ممکنه که عددی که شما وارد میکنید و سرعتی که این راکت داره فرق کنه. اگه بخواید شما امتحان کنید یه تفاوتی روش انجام بشه. ببین گذاشتم روی 45 30. این مقدار فکر میکنم برای همین اوکی باشه. آره خوبه. پس برای من توی این سرعت روی 45 30 این مقدار عدد خوبیه. خب بقیه تنظیمات گفتم ادپتیو دومین و دیزالف هم برای زمانی هستش که مثلا میخوام از فریمی دیگه آروم آروم این دود محو بشه. خب روی دیزالف میزنم، مثلا از فریم 40 به بعد دیگه این دودی که روی هوا هست دیگه تدریجی برای من
محو میشه، حذف میشه و اینجا هم فولدری که بخوام بیک کردن رو بگیرم، در نهایت بذارم روی آل که بخوام بیک رو بگیرم. خب الان من چون اونو فعال کردم دوباره باید بزنم که یه بیکی هم اینجا بگیره. خب تا همینجا استوب. بریم برای شیدینگش. این از این ولیوم رو برام آورده. میخوام که روی سایکل برم و دینویز رو تیکش رو میزنم. اینجا هم اپتیکس و روی جی پی کارت گرافیک اسکای تکسچر رو هم اینجا بهش بدم. بذار ترانسپرنت رو بهش بدیم، بک‌گراندمون اینطوری شه. خب ما اینجا دود رو داریم دیگه، باید بیام تنظیمش کنیم. من اینجا اتریبیوت رو میارم، اسمش رو مینویسم density. دقت کنید که باید درست اینجا تایپ کنید، وگرنه مثلا اینجا یه وایش کم بشه یا density آیش کم بشه ای بشه، کلا محاسبه غلط در میاد و درست نمیتونید این میزان غلظت density رو توسط این نودها درست کنید. بعد سرچ میکنم کالر رمپ و در نهایت مس. این رو هم میارم، این کالر به این قسمت و این هم به این قسمت. این رو میذارم روی مولتیپلای. خب میبینیم که دودمون کمه، ما میتونیم از اینجا میزان غلظتش رو کم و زیاد کنیم. خب مثلا میذارم روی 50، میتونم این تراکمی که وجود داره رو باش کنم. و یکی این که از اینجا هم میتونم اینو مثلا روی این مشکی بذارم و این قسمت رو ببین سفید کنم. میبینی؟ بعد اینجا میتونم باز روش کار کنم، میتونم باز روی این به اضافه بزنم و این قسمت رو مثلا خاکستری رنگ کنم و وسطش رو سفید کنم و اینجا هم که مشکی باشه. خب کالر رمپ باز از اینجا میشه کم و زیاد کرد. و برای آتیشش هم اینجا بلک بادی رو من زیاد میکنم. ببین اینو که من کم کنم، از اینجا داریم این آتیشه رو میبینیم. فقط این که باید اینو مثلا کنم 1500 تا. میبینی این قسمت که مربوط میشه به دما، ببین دما رو روی 1500 کام میذارم و از اینجا میتونیم دیگه این آتیشه رو ببینیم. خب این قسمت ولیو رو هم اگه کمش کنم که دوده نیست فقط آتیشه و زیادش کنم به همراه دود رو ما میتونیم اینجا ببینیم. پس اینو میتونید بیشترش کنید. ببین این جریان و روشناییش هم بیشتر میشه و با این پارامترها کار کنید. بچه در نهایت چیزی که به دست میاد به این شکله. خب و اما برای اسموکی که بهتون گفتم، ببین از همین متریالی که اینجا وجود داره و ولیومی که اینجا قرار داره، ببین این قسمت خب روی فریم اول صفری که اینجا قرار داره، میبینی اینجا ولیو رو روی صفر گذاشتم که ما هیچ غلظت و تراکمی از دود رو نداشته باشیم و به تدریج که میره جلو، البته تدریج هم که نه، ببین از ببینم از کجا، از اینجا، از مثلا من فریم 24 که دیگه این سوخته داره شروع میشه شلی، که اینجا ببین از صفر داره تدریجی میره بالا تا مثلا فریم 30 که من گذاشتم روی 50,000 تا. این شلوه دیگه میگیره و حرکت میکنه، ببین به همراه دود. و اینکه برای اینکه دوده این جت رو بشناسه هم ما از قسمت فیزیک به جتمون فلوید رو میدیم و از نوع افکتور و تیکنسش هم میذارم روی 10,000. اینم از این، به همین راحتی و زیبایی. بچه‌ای که قصد شرکت در دوره دارن میتونن توی کانال تلگرام عضو بشن و به من پیام بدن. توی تلگرام میتونید با من در ارتباط باشید و لینک کانال تلگرام میذارم تو قسمت دیسکریپشن.